سلام، حمید امینی‌خواه هستم. دوشنبه 20 مهر ماه 1388. دیروز دیدار مهمی بین آقایان کلوبی و موسوی در مجلس کلوبی صورت گرفته و هر دو عزیزان حرفای بسیار گرانقدری زدن که جزئیات این صحبت ها رو میشه در سایت های اینترنتی مطالعه کردش. هر دو تاکید مهمی بر روی دوباره تقلب بر روی انتخابات کردن و از همه مهمتر نکته بسیار زیرکانه‌ای بوده که آقای موسوی در مورد روز 13 آبان ابراز داشتن و یادآوری کردن که پدید آوردگان 13 آبان امروز در گوشه های زندان به سر میبرن که فکر کنم مستقیما منظورشون آقای محسن میردامادی باشن و به چیز نحوی من فکر کنم این دعوت این هر دو عزیزان از شرکت مردم در راهپیمایی روز 13 آبان و تا میثاق 22 بهمن ما که سالگرد انقلاب صبر نکنن و شرکت بکنن در این راهپیمایی و صدای اعتراض خودشون رو به آزار و شکنجه و حکم‌های اعدام اعلام بکنن و در ضمن آزادی زندانیان سیاسی رو با صدای بلند به گوش ایرانیان و جهانیان برسونن. به امید برپای باشکوه 13 آبان فردا مجددا با یک موضوع خدمت میرسیم. روزتون بخیر.